به نام خدا. سلام دوستان عزیزم، وقتتون بخیر باشه. پادکست صدای سکوت امروز رو با کتابی جذاب، زیبا و شیرین شروع میکنیم. دو بیتی های بابا طاهر عریان. این کتاب به خط آقای فاتح عزت‌پور هستش و نوبت چاپ اولش در بهار 1373 هست و نشر انتشارات گنجینه در تهران این کتاب رو چاپ کرده. خب من از شرح حال بابا طاهر برای شما نمیخونم چون خط نستعلیقه و خوندنش ممکنه اشتباهات زیادی داشته باشه. میرم سراغ دو بیتی های بابا طاهر و با هم دیگه این کتاب زیبا رو ورق میزنیم. لطفاً با من همراه باشید. خوشا آنان که الله یارشان دید، به حمد و قل هوالله کارشان دید. خوشا آنان که دائم در نمازند، بهشت جاودان بازارشان دید. دلم میل گل باغ ته دیره، درون سینه ام داغ ته دیره. بشم آلاله زاران لاله چینم، و نیم آلاله هم داغ ته دیره. به صحرا بنگرم صحرا ته بینم، به دریا بنگرم دریا ته بینم. به هر جا بنگرم کوه و در و دشت، نشان روی زیبای ته بینم. مگر شیر و پلنگی ای دل ای دل، بمو دایم به جنگی ای دل ای دل. اگر دستم فتی خونت بریجم، خونیم تا چه رنگی ای دل ای دل. غمم غم بی همزاد و لمم غم، غمم هم صحبت و همراز و همدم. غمت مهلک مو تنها نشینم، مریضا بارکالله مرحبا غم. غم و درد مو از عطار واپرس، درازی شب از بیمار واپرس. خلایق هر یکی 100 بار پرسند، تو که جان و دلی یک بار واپرس. دلت ای سنگ دل بر ما نسوجه، عجب نبود اگر خارا نسوجه. بسوجم تا بسو جانم دلت را، در آذر چوب تر تنها نسوجه. خوشا آن دل که از غم بهره بید، بر آن دل وای کز غم بی خبر بید. ته که هرگز نسوت دیلت از غم، کجا از سوت دیلانت خبر بید. یکی درد و یکی درمان پسندد، یکی وصل و یکی هجران پسندد. من از درمان و درد و وصل و هجران، پسندم آنچه را جانان پسندد. ته که ناخوانده علم سماوات، ته که نابرده ره در خرابات. ته که سود و زیان خود ندانی، بیاران کی رسی هیهات هیهات. خدایا داد از این دل داد از این دل، نگشتم یک زبان من شاد از این دل. چو فردا دادخواهان داد خواهند، برآرم من 200 فریاد از این دل. دلا خوبان دل خونین پسندند، دلا خون شو که خوبان این پسندند. متاع کفر و دین بی مشتری نیست، گروهی آن گروهی این پسندند. دلا پوشم ز عشقت جامه نیل، نهم داغ غمت چون لاله بر دیل. دم از مهرت زنم همچون دم صبح، وزان دم تا دم صور اسرافیل. بیته اشکم ز مژگان تر آیو، بیته نخل امیدم بی بر آیو. بیته در کنج تنهایی شب و روز، نشینم تا که عمرم بر سر آیو. به والله و به بالله و به تالله، قسم بر آیه نصر من الله. که دست از دامنت من بر ندارم، اگر کشته شوم الحکم لله. دلی همچون دل نالان مو نه، غمی همچون غم هجران مو نه. اگر دریا اگر ابر بهاران، حریف دیده گریان مو نه.
من آن مسکین تذرو بی پرستم، من آن سوزنده شمع بی سرمستم. نه کار آخرت کردم نه دنیا، یکی خشکیده نخل بی پرستم. مکن کاری که پا بر سپنگت آیو، جهان با این فراخی تنگت آیو. چو فردا نامه خوانان نامه خونند، تو بینی نامه خود ننگت آیو. غم عالم نصیب جان ما بود، به دور ما فراغت کیمیا بی. رسد آخر به درمان درد هر کس، دل ما بی که در وش بیگا بی. خوشا آنان که هر شامان ته بینند، سخن با ته گرن با ته نشینند. مو که پایم نیه کایم ته وینم، بشم آنان بونیم که ته وینند. دو زلفانت گرم تار زبانم، چه میخواهی از این حال خرابم؟ به که با مو سر یاری نداری، چرا هر نیمه شو آیی به خوابم؟ بیا یک شب منور کن اتاقم، محل در محنت و درد فراقم. به طاق جفت ابروی تو سوگند، که هم جفت غمم تا از تو طاقم. دو چشمم درد چشمانت بچیناد، صبور روحی که چشمم ته مبیناد. شنیدم رفتی و یاری گرفتی، اگر گوشم شنید چشمم مبیناد. عزیزا کاسه چشمم سرایت، میان هر دو چشمم جای پایت. از آن ترسم که غافل پا نهی تو، نشیند خار مژگانم به پایت. ز دست دیده و دل هر دو فریاد، که هر چه دیده بیند دل کند یاد. بسازم خنجری نیشش ز پولاد، زنم بر دیده تا دل گردد آزاد. بیته بالین سیه مار به چشمم، روج روشن شو تار به چشمم. بیته ای نوگل باغ امیدم، گلستان سر به سر خار به چشمم. بیته یارب به بستان گل مرو یاد، وگر رویی کش هرگز مبو یاد. بیته هر گل به خنده لب گشاید، رخش از خون دل هرگز مشوید. ته که میشی به مو چاره بیاموج، که این تاریک شو آن را چو کرم روج. گهی واجم که کی این روج آیو، گهی واجم که هرگز وا نهه روج. بیا تا دست از این عالم بداریم، بیا تا پای دل از گل برآریم. بیا تا برد ماری پیشه سازیم، بیا تا تخم نیکویی بکاریم. درخت غم به جانم کرده ریشه، به درگاه خدا نالم همیشه. رفیقان قدر یکدیگر بدانید، اجل سپنگ است و آدم مثل شیشه. اگر شیری اگر میری اگر مور، گذر باید کنی آخر لب گور. دلا رحمی به جان خویشتن کن، که مورانت دهند خوان و کنند سور. اگر دل دلبری دلبر کدامی، وگر دلبر دلی دل را چه نامی. دل و دلبر به هم آمیته دیرم، ندانم دل که و دلبر کدامی. دلی نازک به سان شیشه دیرم، اگر آهی کشم اندیشه دیرم. سرشکم گر بود خونین عجب نیست، مو آن نخلم که در خون ریشه دیرم. گر آن نامهربانم مهربان بی، چرا از دیدگانم خون روان بی. اگر دلبر به مو دلدار می بود، چرا در تن مرا نه دل نه جان بی. چرا دایم به خوابی ای دل ای دل، ز غم در اضطرابی ای دل ای دل. بره کنجی نشین شکر خدا کن، که شاید کام یابی ای دل ای دل. شب تاریک و سنگستان و مو مست، قدح از دست مو افتاد و نشکست.
نگهدارندش نیکو نگه داشت، وگرنه 100 قدح نستاده بشکست. شب تار و بیابان پرورک بی، در این ره روشنایی کمترک بی. گر از دستت برآید پوست از تن، بیفکن تا که بارت کمترک بی. ما از قال و بلی تشویش دیرم، گنه از برگ و باران بیش دیرم. اگر لا تنقطو دستم نگیرد، ما از یاد یلینا اندیشه دیرم. جدا از رویت ای ماه دل افروز، نه روز ار شو شناسم نه شو از روز. وصالت گر مرا گردد میسر، همه روزم شود چون عید نوروز. نسیمی کز بن آن کاکل آیو، مرا خوشتر ز بوی سنبل آیو. چو شوگیرم خیالش را در آغوش، سحر از بسترم بوی گل آیو. مو کز سوت دلانم چون ننالم، مو کز بیجا سلانم چون ننالم. به گل بلبل نشین از زار نالد، مو که دور از گلانم چون ننالم. چه خوش بی وصلتیم امشبک بی، مرا وصل تو آرام و دلک بی. ز مهرت ایمه شیرین و چالاک، مدامم دست حسرت بر سرک بی. مسلسل زلف بر رخ ریته دیره، گل و سنبل به هم آمیته دیره. پریشان چون گری زلف دوتا را، به هر تاری دلی آویخته دیره. اگر مستان مستیم از ایمان، وگر بی پا و دستیم از ایمان. اگر گبریم و ترسا ور مسلمان، به هر ملت که هستیم از ایمان. اگر آبی به جانت وانوا جمع، وگر نایی به هجرانت گدا جمع. که هر دردی که داری بر دلم نه، بمیرم یا بسوزم یا بسازم. عاشق آن به که دایم در بلا بی، ایوب عصا به کرمان مبتلا بی. حسن عصا به دستش کاسه زهر، حسین عصا به دشت کربلا بی. نوای ناله غم اندوته زونه، عیار قلب و خالص بوته زونه. بیا سوت دلان با هم بنالیم، که قدر سوت دل سوته دونه. مو آن بحرم که در ظرف آمدستم، چو نقطه بر سر حرف آمدستم. به هر الفی الف قدی برای و الف قدم که در الف آمدستم. دلم از دست خوبان گیج و ویجه، مژه بر هم زنم خونابه ریجه. دل عاشق مثال چوب تروی، سری سوجه سری خونابه ریجه. ز کشت خاطرم جز غم نروید، ز باغم جز گل ماتم نروید. ز صحرای دل بی حاصل ما، گیاه ناامیدی هم نروید. سیه بختم که بختم واژگون بی، سیه روجم که روجم سرنگون بی. شدم آواره کوی محبت، ز دست دل که یارب غرق خون بی. بی ته یک شو دلم بی غم نمی بود، که آن دلبر دمی همدم نمی بود. هزاران رحمت حق باد بر غم، زمانی از دل ما کم نمی بود. موم آن آذرین مرغی که فی الحال، بسوزم عالم ار بر هم زنم بال. مصور گر کشد نقشم به گلشن، بسوزه گلشن از تأثیر تمثال. ز عشقت آتشی در بوته دیرم، در آن آتش دل و جان سوته دیرم. سگه در پا نهد بر چشمم ای دوست، به مژگان خاک رهش غوطه دیرم. به دریای غمت دل غوطه ور بی، مرا داغ فراقت بر جگر بی. ز مژگان خدنگت خوردم تیر،
که هر دم سوز دل ز آن بیشتر بود. مدامم دل پر آه و دیده تر بود، شراب عیشم از خون جگر بود. به بوی از زندگی یابم پس از مرگ، تو را گر بر سر خاکم گذر بود. خب با توجه به اینکه خوندن کتابای شعر که به خط نستعلیق هم نوشته شده کمی سخت هستش، فکر میکنم که برای کتاب بابا طاهر عریان هم همینقدر بسه که وقتتون رو در اختیار من گذاشتید. از اینکه با من همراه بودید سپاسگزارم. تا وایس بعدی، خدا نگهدارتون.